که این آتش دیو را از فرزند او دور دارد. این یک خاطره بود که خواستم براتون برسونم. خاطره دیگر این است که در زمانهای قدیم عده خود را به قله دماوند رسانیده بودند. این رو ناصر خسرو در سفرنامه‌اش نوشته و گویند که بر سر دماوند چاهی است که نوشادر و کبریت، منظور گوگرد، از آن گیرند. صاحب آثار البلاد و اخبار العباد با نقل قولی دست دوم میگوید که عده‌ای از اهالی آن نواحی میگفتند که در طی 5 روز و 5 شب به قله دماوند رسیدند و قله آن را مسطح به مساحت 100 جریب یافتند، گرچه از دور به مخروط میماند. اولین صعود موفقیت آمیز اروپاییان به قله دماوند در سال 1837 توسط تیلر تامسون صورت گرفت و همچنین نخستین صعود مستند ایرانی به این قله به سال 1857 باز می‌گردد، البته میلادی، که تیم سرهنگ محمد صادق خان قاجار ارتفاع آن را 6613 ذرع تعیین نموده است. خواستم که با این اطلاعاتی که در گوشه و کنار تاریخ می شود کشف کرد و پیدا کرد، عرضم حضورتون که این مطلب رو عرض کرده باشم. حالا زمان پخش فیلم پیر دماوند فرا می رسد و اجازه می خوام که یک وصف الحال کوتاهی شعرگونه داشته باشم، شعری که مریم ایروانیان سروده، ولی من اون را وصف الحال این وضعیت می‌بینم. آنجا که صبحگه به حریر سپیددم، پیچیده در غلاف زرندود تیغ کوه، آنجا که آفتاب دلاویز نیمروز پاشیده گرد طلا بر ستیغ کوه، آنجا که شقایق به بوسه ای سرخفام دامن گسترده‌اش رنگ میزند، آنجا که زهره در کرانه شبگون آسمان در بزم اختران فلک چنگ میزند، آنجا که به لای نواز شکوه نسیم گلبوته‌های وحشی کهسار خفته‌اند، آنجا میان توده انبوه برف‌ها 100 دره مهیب دهان باز کرده است، در سنگلاخ شیب و فراز آن بوم خطر مسافرت آغاز کرده است، عقاب بلند آشیانه هم در پیشگاه با صلابت او پر نمیزند، اما به دوردست آن شیر رحمدل با صلابت و امید با کوله بار سخاوت خیش به راه افتاده است. هر لحظه بی شتاب، هر لحظه بی درنگ، بر سنگ سخت کوه قدم برنهاده است. راهی به سوی قله اون کوه کرده باز، او شاد و بیقرار از بین کوله بار، بر فرق کوه پرچم ایران به اهتزاز بال گشوده به پرواز در آمده است. خواهش میکنم که اون فیلم صعود جناب رحمدل عزیز، این شیر رحمدل رو به نمایش بگذارید.
آقا شما مربیگری داری؟ بگین آقا خود چیز بلد نیستم. من کونه برگه کونه مغزیم. باید دیگران بگن که این کفش اینجوریه. اگه من بگم کفشم درجه من هیچ نیستم. هیچ از من سوال نکن. یکم برای به چقدر گفتن پای دور بسته نمیرم، از هیچ در عمرم رفته نمیرم، دوست ندارم. من دوست ندارم دور میبرم. تمام شده. آقای رمدل هیچ وقت شده دوربین ظاهر نمی‌شدن. حالا که دیگه اومدی جلو دوربین دیگه، حالا که از این حرفاش گذشته. پول شما رو خوردیم دیگه. حالا که گول خوردی دیگه، حالا بگو دیگه بالاخره 2000 کاسب شید. درست آقا رمدل. آقای رمدل گفتی من بدقولی نمی‌کنم، دروغ نمیگم. ببین دیگه بدقولی کردی با ما. ببین درست راهش نیست، این راهش نیست. ولی تا اونجایی که من اطلاع دارم ایشون مربی درجه 1 دارن و زمان نه میخوام خودشون بگن. این که نمیشه که آخه میگم من آدم زنده که وکیل وسی نمیخواد. میخواد آقا لو رفت دیگه بگین دیگه آقا رمدل دیگه. آقا رمدل اون کار نیستم. آقا رمدل اون کار نیستم. آدم زنده میگن وکیل یه وسی. خریدم تا 4-3 ساعت خریدم. الان برای باشگاه، راجع به باشگاه صحبت. آشوام دیگه نمیرم من. آشوام ایناست. نه خیلی هدایت کنه تا آخرین جشن. کار به جای باریک داره. آره ببین داریم الان من داریم کاسبی میکنیم ها، یعنی دو تا پلان خوب گرفتم برای اول فیلمه. بگو دیگه. اون کار نیست. بگو بابا رمدل چه کاری بس بگو. گفتی من بچه خوب شد کلیدی شد. پسرم پایین وایستاده بگیره. دوست داشتم سوار ماشین شدم، ماشین مادرم آورده. خب بریم. اونو ببر. با جو بخوام بگم. خیلی جوکم بکن. باشه بیا خاموش. قطع شد. قطع کنده میشه. حسین عابد میشی که حسین عابد رفیق ما هم چیزات میکنم دیگه اون باشگاه 1000 تا عضو داره، 1000 تا پس رنده بریم ما میخوایم سرکار بزنیم. بر پشت کوژ زمین مایه نجات برداشتن یک گام است، یک گام و گامی دیگر و پیوسته همین گام که از نو باید برداشت. کسانی که زمانی دراز از عشقی بزرگ مایه گرفتند شیرینی زندگی را در تسلیم و آرامش نمی‌یابند. آنان قرار بازی را پذیرفتند و بازیشان آنها را به قرار خود شکل می‌دهد. پیاله زدن پیاله جانانه با مردی که عرق ریزان با باز زندگی بازی می‌کند. پنج اسفند 1302 همین محل اشرت آباد که حالا شده میدان سپاه، همونجا به دنیا آمدم و همونجا زندگی کنم. پدر من افسر شهربانی بود، 36 سال خدمت کرد، آدم سالمی بود، نه چیزی داد نه چیزی گرفت.
بعد بچگی خیلی من سخت میگرفت و من افتخار میکنم که همه چیز من یاد داد. من هر چه بلدم یا هر چه زرنگی دارم دستیاری اونه. یادم صبح بلند میشد می‌خواست بره میگفت فلان که فرخ اینو خیابونو میبینی این حاشیه‌ها شعر رفته توش، این آجراشو بردار سرند بکن چرا بیز وسط کار با میکرد. روز بعد میاد میگم این تخت بذار چوب بکش این آجرا بچین. من این کار میکردم. روز بعد گل بیاره میگم بکار. زور میاد رو وای میستاد دست پشت هم میاد میگم به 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 گل کاشتی. بچگی گل رو 10 تا کاشتی تموم بشه. از بچه فقط فوتبال دوست داشتم و فوتبال پدرم مخالف بود چون کفشم دیوه بود. دیوارم دور میگفتن نوار میکشیدم اغلب سوراخ میشد منو دعوا میکرد و من زمینم زمین خاکی بود اغلب زمین میخوردم همیشه سر زانون من زمین خوردم زخمی بود پنجابم زخمی بود. خب باید برو فوتبال رفتی. این بود که اول فوتبال بود. بعد پولم دیدم گفتم اصلا پسخلی جزئی بود و امام داوود که بعد دیگه یه روز تصمیم گرفتم که فوتبال رو می‌کردیم. گفتم بچه‌ها حاضرین با من شب عید بیان بریم امام داوود؟ گفتم میایم. بعدم گفت نمیاد. چرا؟ گفتم به ما گفتم اونجا شیر داره. شیر حیوانی. اصلا شیر مال جنگله. بعد من خودم آماده کردم و یه کوله پشتم خودم درست کرده بودم. روز حرکت مادر ما در ما کوفته شامی درست کرد و خرما و وفادوجنا و پتوی این حرفا رو آمود کردم و از اشرفات 5 روز حرکت کردم تنها. رفتم عباس‌آباد بیابون دیدیم. عباس‌آباد خیابون بسیار پهلوی صاحب کرده شده ولیعصر بیمارستان شوروی که ارتش آسام گامیشی فرزاد پیچیدم به طرف آموزده اونجا برف بودش سایه بود. تو خود سر خوردم طرز غروب بود رسیدم به امام داوود. رفتم اونجا فلان یه مقدار چوب جمع کردم آتیش درست کنم و شورگه غذا خوردم و آتیش رو تا صبح نگه داشتم که میدونستم که هیچ حیوانی جلو نمیاد.
راسته اول هستن، اگر شنیدی به گوشم. بعد قله دماتی بنده رفتم، اون موقع هیچی نداشت، یه سنگچین گردی بود، سنگچین به این اتفاق و پتو هم پتوی ما سربازی بود، کیسه هم نبود. تا صبح لرزیدیم، صبح حرکت کردیم رفتیم بالا. تا اونجا قله دماوند بعد طوری حرکت کرد که قبل از که آفتاب بزنه به سر قله برسن، چون اینجا نالفیه مثل گرسنگی، مثل فشار هوا و چیزهایی باعث میشه از همین مهمتر آفتاب میخواد به گوگردا بخار میکنه، اذیت میکنه، که بعد سعی کنه که آفتاب نزد سر قله باشه. و زودم که برگردن صلاح هست که برگرد حتما نموند بابر سوم، چون اگه اون شب بمونه اینجا خستگی زیاد، ناراحتی، بیخوابی، صبح بلنشن چوب میشن، اصلا نمیتونه بکنن به هر شکلی هست، یعنی با چیز نمیاد. من تمام چیزی بردم اونجا به هر تحتی بود، چه خانوما چه آقایون، با زور بردم پایین. چای یخ کرد بابا آوازی من. جوک رنجش بگم من، جوک. خب بگو جو نگفتی، یه جوک دیگه، یه جوک قابل پخش بگو. نه قابل پخش نیست. این کاری نیستم. این کاری نیستم آقا. نمیگیره. نه بگی قطعه، خاموشه. به خدا خاموشه. خاموشه. آرام خستم. دیشب ساعت 4 بالشتم. 1 خورده 4 بالش 3 سال خوردم. من در جایگاهی نیستم که راجع به استاد رمدل صحبت کنم، ولی حالا که سوال میکنین چند تا نکته‌ای که در ایشون من سراغ دارم و دیدم و میبینم اینجا عنوان کنم. چیزیش بگم حالا. دو تا ماشین خیلی خوب. چشم. آقا جان تو چشم بای قربت برم عزیزم، میبینی؟ این با چه کسب و بخشا سرکار داریم، اینو ما دوستش داریم. من خیلی کوچیکتر از اونم که راجع به ایشون بگم، ولی یه خورده پیرن تو ساخت پیرن قلابی داده به من. حالا یه دفعه هنگ میکنه. زبونی ها بیکار میشه این که ضبط نمیشه که داریم الان حرف میزنیم. آقای رمدل بگو ببینم چه خاطری من از شما دارم. هر وقت بکشن قشنگ اینجوری. شما همسر و خانواده‌تون با اینکه شما سالهای زیادی از عمرتون رو وقف ورزش کردین مشکلی نداشتن؟ در رفت نگاه کن گوش در رفت. شب عروسی با ساتور زدم گردن رفت. چی میگی؟ من وقتی زندگی استاد رمدل رو بررسی میکنم در رابطه با کوه، میبینم ایشون اول بود در برخوردشون، در صحبتشون، در دوستیابیشون، در گذشتشون و همه جا دوست داشته که خدمتگزار باشه، دوست داشته که کوهنوردا رو تشویق بکنه به اینکه کوهنوردی بکنن، به قله‌های متعدد دست پیدا بکنن، بالا برن و سلامتی خودشون از این راه به دست بیارن. و در حقیقت اینها خصلت‌هایی است که ورزش کوهنوردی به ایشون داده و ایشون هم نگهداری کرده و به شاگرداش داده. این آقای رمدل موجب میشد که مسیر جوان‌ها رو عوض کنه و به طرف کوه اینا رو بکشونه و بیاره و ببره بالا و ببینید از این طبیعت بیاد استفاده بکنید و به سلامتی خودتون و وطنتون خدمت بکنید.
بگی از قیمت کم کن به عمل کنم. خدا عکس بگیر. تو باید عکس بگیری. این آدم با پایداریش معرفی میشه، با قدمتش در این کار معرفی میشه. ما خیلی رو داشتیم در کسب و نمیدونم هنر اینا که اول یه کار دیگه میکردن، بعد بر حسب نیاز روزگار اومدن عوض کردن. مثلا من خیلی ها میشتم اینا فوتبال بازی میکنن، الان حتی نمیرم فوتبال رو تماشا کنم. اینطوریه. اونهایی که موندن و پایداری کردن اونا اسطوره ها هستن، اونا آدم معمولی نیستن. پیری ها نمیشه دوگی بنداخته بین اینجوری ها میگن پیر نست که دستو دوگلت بندازی. یه عجب حکایتی. باشگاه دماوند از بعد به تأسیسش تا به امروز خب چندین نسل رو داشته. نسل آقای رحمدل، نسل آقای زیارتی و آقای مظاهری، آقای اسکندانی، آقای زکیپور و آقای شکرابی تا به امروز که حالا این باشگاه به دست ما رسیده. فعالیت‌هایی رو که باشگاه دماوند داره انجام میده، فعالیت‌هایی هستش که نسل به نسل داره میگرده و یکی از عاملین به اصطلاح پابرجایی و به روز بودن باشگاه وجود همین پیشکسوتان و پیشگامان ورزش هستش که تجربیات خودشون رو به نحو احسن انتقال دادن و حالا نسل‌های بعدی هم میان همین تجربیات رو به افرادی که تازه وارد باشگاه میدن منتقل میکنن. خیلی چیزها رو از آقای رحمدل یاد گرفتم. تنها کوهنوردی نیست، تنها سنگ‌نوردی نیست، تنها مسئله اسکی نیست. از ایشون خیلی مسائل رو یاد گرفتم و سعی میکنم که حالا این کلمه قشنگ نیست که جا پایشون بذارم، نه این نیست، ولی در زندگیم این مسائل رو سعی میکنم که مراعات کنم. رد میشم در کوه میبینم فرض کنید 2 تا زباله هم هستش، من به یاد رحمدل اینا رو جمع میکنم، به یاد رحمدل میارم پایین و فکر میکنم که داره عین اون نوجوانی هستم که میگه باید این کارا رو بکنی. حالا این سوهات های بچه های بی فکرن که این کوهستان تمیزی رو آلوده میکنن. ایف نیست بره میگه چرا اینو مردم برن؟ چرا؟ این که اونجاست ماشالله. نیا کن اونجا بیمون، نیا کن این یکیش، این یکی دومی، این یکی ای بی حساب بیرمه. شما کجا؟ اینجا کجا؟ بله خدا سلام، زنده باشید، زنده باشید. بیاد از نو خوشحال شدین؟ بدم که اینجا ببینمتون. با هلیکوپتر با اسکی میان آقا رحمدل، با هلیکوپتر از من خواستی که راجع به آقای رحمدل مطلب رو بگم. به نظر من آقای رحمدل نه مربی ورزش و کوهنوردی بلکه مربی زندگیه. چیزایی که ایشون به ما یاد داده از کوچکترین نکاتی که در مورد زندگی و چیزای خیلی بیشتری در مورد ورزش، ولی هر وقت به یادش میافتم به یاد زندگی میافتم، نه فقط به یاد کوه یا
فعالیت ورزشی. حرکت کن. بیا. من آقا یک کوهنوردم عزیز، اول که حالا میگم هیچ چی نیستم، هیچ هم نمیخوام. بذار من یه خود لوری باشه. آقای عزیز من، روزهایی که سه شنبه خدمتتون هستیم میبینید که زیر بشقابه دست مردم هیچ، آیا کیسه دست نمیگیرم، آشغال جمع نمیکنم. من واسم اصلا این حرفا مطرح نیست. من چون ورزشم دوست دارم، مردم دوست دارم، خودم فدا همه میدونم و عمل میکنم. ولی دیگه حرفی زنم و اونو فرق دارم با اونا. لا خب من میشه شو وایسن. خب درسته؟ نه خودیم نه خود درست نیست. ولی من میخوام تو رو معرفی. صندلی بزنید آقا جون. من اینجا نشستم. من فکر میکنم این آقای رحمدلی که من میشناسمش و شما میخواید راجبش بیشتر بدونید، چیزی غیر از اینهایی که گفت نداره. چیزی غیر از اینهایی که ما تو امروز ازش دیدیم در وجودش نیست. آدمی است که تمام وجودش رو در عبارتهای سادهش نقاشی میکنه. ما هم باید همینا رو قبول کنیم که رحمدل آدمیه که اهل کاره، اهل گفتن نیست، خادم هم هست، اهل کردار و انجام دادنه. به همین دلیل هست که همه رحمدل رو دوست دارن و رحمدل از حد و مرز خودش هرگز تجاوز نکرده و نخواهد. خوب خودتون خوب خودتون. همیشه هم گفتم آقای ناصر هر کاری داری بگو من انجام واسط میدم، بدون توقع بدون تشکر. خدا خیرت. هدف یادم میره، چون هدف دارم. هدفم خدا خیرت. این نمیشه. آقا مشیده گفتن تمام رفت، تموم شد. نمیگه تموم شد نشدیم، میگه تمام رفت. خدا تمام رفت. جناب آقای رحمدل رو من ترجیح دادم که بیام در خدمتشون پایین.